کتاب وسائل الشیعه الى تحصیل مسائل الشریعه، جزء 15، چاپ مؤسسه احیاء التراث، در سال 1429 در بیروت این کتاب چاپ شده. باب حکم الخروج بالسیف قبل قیام الحجه علیه السلام، در صفحه 54 این کتاب از کتاب سرائر ابن ادریس، حدیث 19975، نقلا من کتاب عبدالله السیاری عن رجل قال ذکر بین یدی ابی عبدالله علیه السلام من خرج من آل محمد علیه السلام صلی الله علیه و آله و سلم. در پیش امام صادق علیه السلام، نزد امام صادق علیه السلام، ذکر کسانی که خروج میکنن از شیعه، از اهل بیت علیهم السلام ذکر شد. کسانی که خروج میکردن ذکر اونا واقع شد. فقال لا ازال انا و شیعتی بخیر ما خرج الخارجی من آل محمد علیهم السلام. همواره من و شیعیان من در خیر هستیم، در راحتی هستیم، در رفاه هستیم هنگامی که این خارجی ها خروج میکنند. بله، بعد فرمود ولوددت ان الخارجی من آل محمد علیهم السلام خرج و علی نفقت و عیاله، و دوست دارم که خارجی ها خروج بکنن و نفقه عیال اونها را من بدهم، نفقه خرج خانه اونها را من بدهم. بخواد منظور چیست؟ منظور اینه بینندگان عزیز که خروج کسانی که خروج میکنند، انقلاب اینها، قیام اینها سبب راحتی شیعیان هست، چون دولت اینها را اذیت نمیکنه. این قدر به شیعیان نفع داره و از شیعیان دفع بلا میکنه، نه اینکه اون قیام اونها مورد تأییده، بلکه قیام اونها سبب میشود این شیعیانی که در زمان بنی امیه هر جا کشته میشدن، هر جا تار و مار میشدند، این شیعیان دیگر کشته نمیشود. و بینندگان محترم من، بله، این حدیث سند هم که نداره، نقل من کتاب عبدالله السیاری عن رجل، بله سندش اصلا سند نداره اصلا و استدلال به آن ساقط هست، استدلال به آن درست نیست. خدا خیرتون بده. من خدمت شما بینندگان محترم هستم.